به نام خالق هستی، اثر مرکب، فصل دوم، پارت 2. حالا از شما میخواهم که همین کار را انجام دهید. مهم نیست چه اتفاقی برایتان افتاده است، خوب یا بد، برنده یا بازنده. کاملا مسئولیت آن را بپذیرید، صاحب آن شوید. مربی من جیم ران می گفت روز پایان کودکی و شروع بزرگسالی روزی است که مسئولیت کل زندگیت را بر عهده میگیری. امروز روز فارغ التحصیلی است. از امروز به بعد تصمیم بگیرید که 100% مسئولیت زندگیتان را بر عهده بگیرید. تمام عذر و بهانه‌هایتان را نابود کنید. این واقعیت را بپذیرید که وقتی مسئولیت شخصی انتخاب‌هایتان را بر عهده بگیرید، از بند انتخاب‌هایتان رها می‌شوید. حالا موقع انتخاب این است که کنترل زندگیتان را به دست بگیرید. سلاح سری شما، برگ برنده شما. میخواهم شما را با یکی از بزرگترین استراتژی‌هایی آشنا کنم که تا به حال در پیشرفت شخصی استفاده کردم. این استراتژی به من کمک می‌کند تا کنترل انتخاب‌های روزانه‌ام را به دست گیرم و باعث می‌شود هر چیزی سر جای خودش قرار گیرد و منجر به رفتارها و اقداماتی می‌شود که عادت‌های من را مثل خدمتگزارانی وظیفه‌شناس و وفادار هدایت می‌کند. درست در همین لحظه جنبه‌ای از زندگیتان را که می‌خواهید در آن به موفقیت بیشتری دست پیدا کنید انتخاب کنید. آیا می‌خواهید پول بیشتری در حساب بانکیتان داشته باشید یا کمری باریکتر یا قدرت کافی برای شرکت در مسابقات مردان آهنین یا رابطه‌ای بهتر با همسر و فرزندان؟ در ذهنتان جایی را مجسم کنید که در آن جنبه از زندگیتان در حال حاضر حضور دارید. حالا جایی را مجسم کنید که می‌خواهید در آن باشید. ثروتمندتر، لاغرتر، شادتر یا هر چیز دیگری. اولین قدم برای تغییر آگاهی است. اگر می‌خواهید از جایی که هستید به جایی که می‌خواهید باشید برسید، نقطه شروعتان باید آگاهی از انتخاب‌هایی باشد که شما را از هدف مد نظرتان دور می‌کند. باید درباره هر انتخابی که امروز می‌کنید کاملاً آگاه شوید تا بتوانید برای حرکت رو به پیشرفت شروع به انتخاب‌های هوشمندانه تری کنید. برای کمک به شما در آگاه شدن از انتخاب‌هایتان از شما می‌خواهم اقداماتی را شناسایی کنید که به آن جنبه از زندگیتان مربوط هستند که می‌خواهید بهبود بخشید و بعد اطلاعات مربوط به آنها را ثبت کنید. اگر تصمیم گرفته اید از بدهی خلاص شوید، باید هر پنی را که از جیبتان خارج می کنید ثبت کنید. اگر تصمیم گرفته اید وزنتان را کم کنید، باید هر چیزی را که در دهانتان می گذارید ثبت کنید. اگر تصمیم گرفته اید برای یک رقابت ورزشی آماده شوید، باید هر قدمی را که برمی‌دارید و هر تمرینی را که انجام می‌دهید ثبت کنید. فقط کافی است همیشه یک دفترچه یادداشت و یک خودکار را در جیب یا کیفتان بگذارید. باید همه موارد را یادداشت کنید. هر روز و بدون هیچ تخلفی و بدون عذر و بهانه و بدون هیچ استثناء قائل شدنی، طوری که انگار ناظر کبیر در حال تماشایتان است. انگار هر بار که تخلفی می کنید من و پدرم می آییم و شما را مجبور می کنیم 100 تا شنای سوئدی بروید. میدانم که نوشتن این چیزها روی یک برگه کاغذ آنچنان کار بزرگی به نظر نمی رسد، ولی ثبت پیشرفت‌ها و اشتباهاتمان یکی از دلایل رسیدن من به موفقیت‌هایی است که امروز دارم. این فرایند مجبورتان می کند تا درباره تصمیم گیری هایتان آگاه باشید.
ولی همانطور که جیمران می گفت چیزی که انجام دادنش راحت است انجام ندادنش هم راحت است. جادوی این وظیفه در سختیش نیست، جادویش در انجام مکرر و به اندازه کافی این کارهای ساده برای برانگیختن معجزه اثر مرکب است. بنابراین چیزهای ساده زندگیتان را نادیده نگیرید، چون همینها باعث اتفاقات بزرگ در زندگیتان می شوند. بزرگترین تفاوت موفقها با ناموفقها این است که موفقها تمایل دارند کارهایی را انجام دهند که ناموفقها مایل به انجامشان نیستند. یادتان باشد که این موضوع در زمانهایی از زندگیتان مؤثر خواهد بود که با انتخابهای دشوار و خسته کننده مواجه هستید. تله پول. من قدرت ثبت کردن وقایع را از راه سختش یاد گرفتم. یعنی وقتی در امور مالیم مثل یک احمق رفتار کردم، مدتها قبل و در اوایل 20 سالگیم وقتی از فروش املاک و مستغلات پول زیادی به دست می آوردم، با حسابدارم آشنا شدم. او گفت شما بیش از $100,000 مالیات بدهکارید. گفتم چی؟ من که اینقدر پول نقد ندارم. پرسید چرا ندارید؟ شما که چندین برابر این پول را به دست آورده اید. حتما مالیاتش را هم کنار گذاشته اید. گفتم ظاهرا که این کار را نکردم. پرسید پس پولتان چه شد؟ با اعترافی جدی و آمیخته به یقین گفتم نمیدانم. پول مثل آب از دستتان ریخته بود و من حتی متوجهش نشده بودم. بعد حسابدارم لطف بزرگی در حقم کرد. در حالی که با چشمانی بهت زده نگاهم می کرد گفت پسرم باید خودت را جمع جور کنی. بارها این قضیه را دیده ام. مثل یک نادان مست پولهایت را خرج می کنی و حتی نمیدانی چطور و کجا خرجشان کرده ای. این احمقانه است. دیگر کافی است. حالا واقعا توی درد سر افتاده ای. برای اینکه بتوانی مالیات عقب افتاده‌ات را بدهی باید پول بیشتری درآوری که البته مالیات آن را هم باید بپردازی. اگر به این کار ادامه دهی با دستهای خودت قبر مالیات را کنده‌ای. سریع منظورش را گرفتم. این کاری است که حسابدارم مجبورم کرد انجامش دهم. یک دفترچه یادداشت کوچک در جیبم نگه دارم و برای مدت 30 روز هر سنتی را که خرج می کنم در آن بنویسم. چه $1,000 را که برای خرید یک دست کت شلوار جدید خرج می کنم، چه آن 50 سنتی را که برای باد زدن لاستیک های ماشینم می دهم. همه‌شان باید یادداشت شوند. عجب ایده‌ای. این کار باعث شد تا درباره خیلی از انتخاب‌های ناخودآگاهم که باعث دور ریختن پول‌هایم می‌شد به یک آگاهی آنی برسم. از آنجایی که مجبور به نوشتن و فهرست کردن هر چیزی بودم، برای خرید بعضی چیزها مقاومت کردم تا مجبور نشوم آن دفترچه یادداشت کذایی را بیرون آورم و آن را بنویسم. ثبت مخارج برای مدت 30 روز. آگاهی جدیدی را در ذهن من حک کرد و مجموعه‌ای کاملا جدید از آداب و انتخاب‌ها را درباره مخارجم به وجود آورد و از آنجایی که آگاهی و رفتارهای درستم با هم ترکیب شدند، فهمیدم که به طور کلی نسبت به پول فعالتر شده‌ام. پول بیشتری را برای دوران بازنشستگیم کنار می‌گذارم. بخش‌هایی را که به وضوح پولم را در آنها هدر می‌دادم شناسایی می‌کردم و از همه بیشتر از آن جنبه جالب پول، یعنی بازی با پول، لذت می‌بردم. وقتی تصمیم می گرفتم پولم را خرج تفریح و سرگرمی کنم، این کار را فقط بعد از یک درنگ و بررسی طولانی انجام می دادم. این تمرین ثبت کردن آگاهی من از نحوه ارتباط با پولم را عوض کرد. در حقیقت این تمرین آنقدر مؤثر بود که بارها از آن برای تغییر بقیه رفتارم استفاده کردم.
ثبت کردن شیوه رفتن من به سمت تغییر هر چیزی است که مانعم میشد و من را عقب میانداخت. در همه این سالها هر چیزی را ثبت می کنم. هر چیزی را که می خورم می نوشم. وقتی را که به ورزش اختصاص می دهم، وقتی را که صرف اصلاح و بهبود مهارتی می کنم، تعداد تماسهایی را که برای فروش می گیرم و حتی بهبود روابطم با خانواده، دوستان و همسرم، نتایج آنها مثل تجربه ام در ثبت مخارج عمیق و مؤثر بوده است. شما با خرید این کتاب در واقع برای اندیشه ها و راهنمایی های من پول داده اید. به همین خاطر میخواهم به شما سخت بگیرم و اصرار کنم که حداقل به مدت 1 هفته رفتارتان را ثبت کنید. این کتاب برای سرگرمی شما نوشته نشده است، بلکه هدفش کمک به شماست تا به نتایج دلخواهتان برسید. برای کسب نتیجه باید چند کار را انجام دهید. ممکن است قبلا درباره ثبت کردن چیزهایی را شنیده باشید. در واقع شاید قبلا این تمرین را به شیوه خودتان انجام داده اید، ولی شرط می‌بندم که در حال حاضر این کار را نمی کنید. درست است؟ از کجا می‌دانم؟ چون زندگیتان آنطوری نیست که دوست دارید. شما از مسیر موفقیت خارج شده اید. ثبت کردن روشی است که با آن به مسیر موفقیت برمیگردید. آیا می‌دانید چرا به مربیان المپیکی دستمزد خیلی زیادی می‌دهند؟ چون هر تمرین، هر کالری و هر ویتامینی را برای ورزشکارانشان ثبت می‌کند. تمام برنامه‌ها ثبت کننده هستند. از شما می‌خواهم که همین حالا با این نیت زندگیتان را ثبت کنید که اهدافتان را در معرض دیدتان قرار دهید. ثبت کرده یک تمرین ساده و آسان است و به این خاطر جواب می‌دهد که درباره اقدام‌هایتان در عرصه‌هایی از زندگی که می‌خواهید بهبودشان دهید به شما آگاهی لحظه به لحظه می‌دهد. شما از آنچه درباره رفتارهایتان مشاهده خواهید کرد متعجب خواهید شد. شما نمی‌توانید چیزی را مدیریت کنید یا بهبود بخشید مگر اینکه بتوانید آن را بسنجید. در ضمن شما نمی توانید از تمام چیزهایی که دارید، یعنی استعدادها، توانایی‌ها و دارایی‌هایتان حداکثر استفاده را ببرید مگر اینکه از کارهایتان آگاهی کامل داشته باشید و مسئول آنها باشید. هر ورزشکار حرفه‌ای و مربیش هر عملکردی را از بزرگترین تا کوچکترین جزئیات ثبت می کند. پرتاب کننده های بیسبال از آمار پرتاب هایشان کاملا باخبر هستند. گلف بازها حتی آمارهای دقیق تری از ضربه هایشان دارند. ورزشکاران حرفه‌ای می‌دانند که چگونه عملکردشان را بر اساس آنچه ثبت کرده اند تنظیم کنند و تغییر دهند. آنها به آنچه ثبت کرده اند توجه می‌کنند و طبق آن تغییراتی را اعمال می‌کنند، چون می‌دانند وقتی آمارشان بهتر شود بازی‌های بیشتری را می‌برند و در نتیجه قراردادهایی با مبالغ بالاتر می‌بندند. میخواهم در هر لحظه‌ای دقیقاً بدانید در چه وضعیتی هستید و عملکردتان چگونه است. میخواهم طوری کارتان را ثبت کنید که انگار یک کالای با ارزش هستید، چون واقعاً ارزنده هستید. آیا آن سیستم آگاهی دهنده را که قبلتر درباره‌اش صحبت کردیم میخواهید؟ این همان است. بنابراین صرف نظر از این که فکر می کنید از عادتهایتان آگاه هستید یا نه، باور کنید آگاه نیستید. از شما می خواهم ثبت کردن را شروع کنید. با این کار زندگیتان و در نهایت شیوه زندگیتان را متحول می کنید. آرام پیش بروید.
نترسید، کم کم و با سرعتی آرام شروع می کنیم. فقط یکی از عادتهایتان را به مدت 1 هفته ثبت کنید. عادتی را انتخاب کنید که بیشترین کنترل را روی شما دارد. این همان جایی است که باید از آن شروع کنیم. به محض اینکه پاداش اثر مرکب را دریافت کنید، خودتان به طور طبیعی این شیوه را به جنبه‌های دیگر زندگیتان وارد می کنید. در واقع انتخاب شما ثبت کردن می شود. فرض کنیم انتخاب می کنید تا خوردنتان را کنترل کنید، چون می خواهید وزنتان را کم کنید. وظیفه شما این است هر چیزی را که در دهانتان می گذارید یادداشت کنید. از استیک، سیب زمینی و سالادی که سر شام می خورید تا آن انتخاب‌های خیلی کوچکتان در طول روز، مثل چوب شورهایی که در حین استراحت می‌خورید، تکه دوم پنیری که در ساندویچتان می‌گذارید، نمونه غذا در فروشگاه کاستیکو و نوشیدنی‌ها و آب میوه‌ها را هم فراموش نکنید. همه ایشان را یادداشت کنید. اگر ثبتشان نکنید، چون بسیار کوچک و جزئی به نظر می رسند، راحت فراموش می شوند. باز هم می گویم نوشتن این موارد خیلی ساده به نظر می رسد و واقعا این طور است. البته فقط وقتی ساده است که این کار را انجام دهید. به همین خاطر است که از شما می خواهم همین حالا و قبل از اینکه به صفحه بعد بروید 1 زمینه را انتخاب کنید و تاریخ شروعش را هم مشخص کنید. من می‌خواهم ثبت وقایع مربوط به نقطه چین را در روز نقطه چین شروع کنم. روز، ماه، سال. ثبت کردن چگونه باید باشد؟ باید کامل، جامع و البته سازمان یافته، منظم، بیوقفه و همیشگی باشد. هر روز بالای 1 صفحه جدید تاریخ آن روز را بنویسید و ثبت وقایع آن را آغاز کنید. بعد از پایان اولین هفته چه اتفاقی می افتد؟ احتمالاً شوکه می شوید. شما مبهوت و متحیر خواهید بود که چگونه این کالری ها، پول ها و دقایق از دست شما در رفتند. شما هرگز نمی دانستید آنها وجود دارند، چه رسد به این که ناپدید هم شده اند. بعد باید ادامه دهید. باید به مدت 3 هفته به ثبت وقایع این جنبه از زندگیتان ادامه دهید. شاید الان در حال شکایت باشید و نخواهید این کار را انجام دهید، اما به من اعتماد کنید. پس از 1 هفته نتایج چنان شما را تحت تاثیر قرار می دهند که خودتان برای 2 هفته بعد این کار را ادامه می دهید. این را تضمین می کنم. چرا 3 هفته؟ حتما شنیده اید که روانشناسان می گویند هیچ چیزی به یک عادت تبدیل نمی شود مگر اینکه به مدت 3 هفته آن را مکرر انجام دهید. هرچند از لحاظ علمی دقیق نیست، ولی معیار خوبی است و برای من مؤثر بود. بنابراین اگر ایدئال در نظر بگیریم، از شما می‌خواهم به مدت 21 روز رفتارهایتان را ثبت کنید. اگر از انجام این کار امتناع کنید، من چیزی از دست نمی‌دهم. این چربی‌های دور شکم، مشکل قلبی، موجودی حساب بانکی یا رابطه‌ای که در آن مشکل دارید، مشکل من نیست. شما در حال خواندن این کتاب هستید چون می‌خواهید زندگیتان را تغییر دهید. درست است؟ و من هم به شما قول دادم که این کار را قرار است آرام پیش برود، مگر نه؟ این کار بی زحمت نیست، ولی ساده و شدنی است. پس انجامش دهید. به خودتان قول دهید که این کار را شروع می کنید. همین امروز انتخاب کنید که در 3 هفته آینده دفترچه یادداشت کوچکتان را 1 دفترچه بزرگ، اگر برایتان اغوا کننده تر است، همراه داشته باشید و هر چیز کوچک مربوط به زمینه انتخابیتان را در آن یادداشت کنید.
بعد از این 3 هفته چه اتفاقی می افتد؟ وقتی می بینید صرف آگاه شدن از اقداماتتان چگونه شروع به تغییر و شکل دهی آنها می کند، از شوکی که در انتهای اولین هفته به آن دچار شده بودید به یک غافلگیری شادی بخش و راضی کننده می رسید. طوری می شود که از خودتان می پرسید آیا واقعاً می خواهم این شکلات را بخورم؟ مجبورم دفترچه یادداشتم را بیرون آورم و آن را یادداشت کنم. کمی احساس خجالت زدگی و گناهکاری می کنم. با نخوردن آن شکلات 200 کالری کمتر مصرف می کنید و اگر هر روز از خوردن آن شکلات خودداری کنید در کمتر از 2 هفته تقریباً 1 پوند از وزنتان کم می شود. یا اینکه شروع می کنید به جمع کردن $4 که هر روز در مسیرتان به سمت محل کار برای خرید قهوه صرف می کنید و متوجه می شوید خدای من در این 3 هفته فقط $60 برای خوردن قهوه پرداختم. وای، این یعنی $1000 در سال. یا مرکب شده آن در 20 سال می شود $518,79,000. هزینه 1 فنجان قهوه باید چقدر باشد که خرید آن را متوقف کنید؟ دوباره تکرار کنم، آیا من میگویم این عادت روزانه خرید 1 قهوه $4 در مدت 20 سال برایتان $518,79,000 هزینه خواهد داشت؟ بله، دقیقاً. آیا می دانستید هر $1 که امروز خرج می کنید، البته مهم نیست که آن را خرج چه چیزی می کنید، در 20 سال آینده تقریباً به اندازه $5 برایتان هزینه دارد و در 30 سال آینده این هزینه به $10 می رسد. دلیلش این است که اگر شما آن $1 را با سود 8% سرمایه گذاری کنید در 20 سال آینده ارزش آن تقریباً $5 خواهد شد. هر باری که امروز $1 خرج می کنید مثل این است که در آینده $5 خرج می کنید. قبلا وقتی به برچسب قیمت کالایی نگاه می کردم و می دیدم که مثلا نوشته شده از $50 به غلط فکر می کردم آن کالا برایم $50 هزینه دارد. بله، البته همین امروز، اما اگر ارزش بالقوه همان $50 را پس از 20 سال سرمایه گذاری محاسبه کنید متوجه می شوید که ارزش واقعی آن یعنی آنچه که با خرج کردن این پول به جای سرمایه گذاری آن از دست می دهید 4 یا 5 برابر بیشتر است. به عبارت دیگر هر بار کالایی را بررسی می کنید که قیمت آن $50 است باید از خودتان بپرسید آیا این کالا $250 می ارزد؟ اگر آن کالا امروز برایتان $250 ارزش دارد پس ارزش خریدن دارد. دفعه بعد که به فروشگاهی مثل کاستکو رفتید که پر از انواع چیزهای شگفت‌انگیزی است که نمیدانید باید آنها را داشته باشید یا نه، این موضوع یادتان باشد. شما به آنجا می روید تا مثلا با $25 کالای ضروری را که نیاز دارید بخرید، ولی در عوض با یک سبد پر از کالا به ارزش $400 از آن خارج می شوید. گاراژ خانه من شبیه قبرستان کالاهای کاستکو است. دفعه بعد که به این جور فروشگاه‌های حراجی بزرگ رفتید، کالاها را از دید ارزششان در آینده ارزیابی کنید. در این صورت احتمالش بیشتر می شود که از خرید یک کیک پز $50 صرف نظر کنید تا در آینده $250 بیشتر در حساب بانکیتان داشته باشید. اگر برای سالهای متمادی هر روز و هر هفته انتخابهای درستی بکنید، به سرعت می‌بینید که چگونه می‌توانید پولدار شوید. ولی اعمالتان را با این آگاهی ثبت می‌کنید.
پی میبرید که در زندگیتان به شکل بسیار متفاوتی ظاهر میشوید. میتوانید از خودتان بپرسید آیا عادت روزانه خوردن یک لیوان قهوه به قیمت نهایی یک مرسدس بنز میارزد؟ چون این همان بهای واقعی آن عادت قهوه خوردن است. حتی بهتر از آن، دیگر دچار بیخوابی هم نمیشوید. شما هوشیار و آگاه هستید و انتخاب‌های بهتری می‌کنید و همه اینها فقط با یک دفترچه یادداشت کوچک و یک خودکار اتفاق می‌افتد. خیلی شگفت‌انگیز است، مگر نه؟ قهرمانان گمنام. وقتی ثبت وقایع زندگیتان را شروع کنید، توجهتان همانقدر که روی کوچکترین چیزهایی که درست انجام می دهید متمرکز می شود، روی کوچکترین چیزهایی هم که اشتباه انجام می دهید جمع خواهد شد. و وقتی انتخاب می کنید که حتی کوچکترین اصلاحات را در مسیرتان مدام و پایدار انجام دهید، بعد از مدتی نتایج شگفت‌انگیزی را در زندگیتان می بینید. اما منتظر توجه فوری دیگران نباشید. وقتی می گویم اصلاحات کوچک، از تغییراتی کاملا نامشهود صحبت می کنم و احتمالاً کسی به زودی متوجه آن تغییرات نخواهد شد. کسی شما را تشویق نخواهد کرد و هیچ کس برای این تلاش های شما کارت تبریک یا جایزه‌ای نمی‌فرستد. با این حال سرانجام اثر مرکب آنها باعث نتایج استثنایی خواهد شد. این اقدامات منظم کوچک هستند که در طول زمان نتیجه می‌دهند. همان تلاش و آماده سازی برای بزرگترین پیروزی ها که در زمانهایی انجام می شوند که دیگران به آنها توجهی نمی کنند. با این حال نتایجشان استثنایی هستند. اسبی را در نظر بگیرید که تنها با اختلاف یک وجب فاتح مسابقه می شود، اما پولی 10 برابر بیشتر از نفر دوم جایزه می گیرد. آیا آن اسب 10 برابر سریعتر است؟ نه، فقط کمی بهتر بوده است. آن دویدن‌های اضافی، نظم و ترتیب فوق‌العاده در تغذیه اسب یا تمرین‌های بیشتر سوارکار بود که باعث شد نتیجه‌ای بهتر با جوایزی مرکب به دست آید. بعد از شرکت در صدها مسابقه و نواختن هزاران ضربه، فرق بین گلف باز برتر و نفر دهم به طور متوسط فقط 1.9% ضربه است، ولی تفاوت جایزه آنها 5 برابر است. $10 میلیون مقابل $2 میلیون. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.